خب سلام، خسته نباشید. امیرحسین صالحی هستم از مجموعه پرشن فیکس. میخوایم آموزش گرید گپ رو شروع بکنیم. کاربرا خیلی از ما درخواست داشتن. خب این یکی از تاکتیک‌های خاص و تلفیقی خودمون هست و اینو ما توی آکادمی آموزش بدیم و این رو نمیخواستیم منتشر بکنیم، ولی به هر حال از ما درخواست شد و این چون روشیه که خیلی میتونه به شما کمک بکنه برای اینکه بتونید ریسک خودتون رو مدیریت بکنید، ما هم این رو میخوایم در اختیارتون قرار بدیم. قبل از اینکه شروع بکنیم به آموزش، من یک سری از کاربرانی که داخل یوتیوب ما هستن و دارن این ویدیو رو نگاه میکنن دنبال کانال یا گروه ما هستن. لینک گروه کاربران و خود کانال رو ما زیر این ویدیو معمولا درج میکنیم، ولی خب توجه زیاد بهش نمیکنم. ببینید پرشن سیگنال فیکس رو سرچ بکنید، داخل تلگرام میاد. لینک گروه کاربرانمون هست که اینجا بیشتر کاربرانی که در روبو فارکس هستن اینجا با هم بحث و گفتگو میکنیم، تحلیل ارائه میدیم، یک سری کمک انجام میشه، همفکری و خیلی مفید هست. گروه مفیدیه. شما بخواید جوین بشید اینجا میتونید دسترسی داشته باشید به آموزش‌های ما و صحبتایی که اینجا انجام میشه. ربات پاسخگو هم گذاشتیم اینجا، یه سری آموزش داخل رباتمون هم هست. اگر ما دسترسی نداشتید به ما و موقعیتی بود که پاسخگو نبودین، میتونید از رباتمون هم کمک بگیرید. خب ببینید گرید گپ رو اصلا من ترجمه بکنم براتون، اصلا به چه معنا هست. خود گپ به معنی خلا یا فاصله هست. گرید گپ خود کلمه گرید به معنی تاس انداختن یا شانس بازگشت مجدد به معامله هست. گرید گپ رو به صورت کاورگونه مارتین انگل که خیلی خطرناکه، اینو بهتون پیشنهاد نمیدم، و شورت هج میتونید انجام بدید که ما میخوایم کاورش رو که مفید هست بهتون آموزش بدیم. اون دوتا دیگر رو فعلا بهش کاری نداشته باشید. خب این برای مثال الان این حساب کپی تریدینگی هست که اکثر شما بهش متصلید که روی ربات داکس کار میکنه. شماره حساب 720557. این هم تحلیل دیروزمون از یورو آزی بود که اینجا گفتیم بریک داون میزنه و میاد حداقل ساپورت اول رو تاچ میکنه که خیلی راحت تاچ کرد و ساپورت دوم سوم هم شکسته و خیلی راحت داره میره به پیوت مانتلی یا پیوت ماهانه برسه. خب ببینید خود شرایط چارت رو شما اول بررسی میکنید. اولا که شما اصلا بی دلیل نباید بکنید به این بازار، یعنی همینجوری بیان اینجا بای بزنید، همینجوری سل، همین کلی داره همینجوری بزنید اینجا با سرمایه خودتون، با پول خودتون، با وقت خودتون بازی بکنید. اینجوری نباید معامله کنید. اینجا اصلا معامله نکنید خیلی بهتره. روی صحبت من تقریبا با همه هست. خیلی ها وقتی وارد فارکس میشن یه پولی رو دپوزیت میکنن و به صورت بازیگونه و قمارگونه همینجوری میخوان بزنن، یه حجمی اینجا وارد بکنن و همین الان این موجودی رو بکنن 4 برابر 5 برابر و برن دیگه پی دلخوشیاشون به اصطلاح. ولی اینطوری نباید باشه، این اتفاق نمیفته. ببینید اینجا قانون بقا هست، یعنی شما باید باقی بمونید توی این بازار. قانون بقا یعنی شما اگر اینجا ادامه داشته باشید توی این بازار، سودهاتون مدام و مداوم باشه، خیلی بهتر از این که همین الان مثلا اینجا شما بزنید $1000 بعد دوباره طمع کنید یه دونه دیگه بزنید $1000 که چیزی $3000 ازتون کم بشه. اینجا باید خیلی با مدیریت ریسک، با مدیریت سرمایه خورد معقول، اصلا باید برای خودتون دفترچه یادداشت داشته باشید، خیلی معقول عمل بکنید. نه یعنی اینجا فکر کنید این پوزیشن الان حتما باید برگرده، از اینجا شما بیاین یه دونه بای بکنید بگید خب دیگه اینجا کف ترن لاین بود من بای میکنم اینجا منم، بعد اینو دیگه بگید دیگه ولش کن دیگه من دیگه نوسم. نه، حتما باید حد زیانی برای خودتون بذارید که در تحت هر شرایطی
چارت برگشت یا خبری چیزی اومد بتونید اونو کنترلش بکنید. حالا اهمیت پله ورود کردن و گیرید گپ چی است؟ اینو من الان براتون توضیح میدم. ببینید برای مثلا این یه روند صعودی بوده، حالا از اینجا به بعدش رو کاری نداشته باشه که روند شکسته و تغییر کرده. یه روند صعودی بوده. شما فکر کنید تو این روند صعودی اومدید این بالاها وارد پوزیشن خرید شد، گفتید آره اینجا حمایت بوده، اینم که رونده، بله درسته، من خیلی خوبم تحلیل کردم، من میام اینجا خرید میکنم. شما خرید میکنید و از همونجا پوزیشنتون برمیگرده توی ضرر. ولی ببینید پوزیشن در آینده این کندلا رو که شما ندیده بودید که شما اینجا معامله کردید، این کندلا هنوز تشکیل نشده بود. ببینید بحث روانشناسی شو دارم براتون باز میکنم. شما اومدید اینجا ورود کردید، پوزیشنتون رفته توی ضرر. ببین اول باید برای خودتون قانون داشته باشید. قانونتون هم اینی که من بهتون میگم یه قانون شاخصه، یعنی حتما اینجوری نیست که شما حتما باید برای همه جفت ارزها 200 پوینت یا 20 پیپ بگیرید. پوینت من بهتون میگم هر 100 پوینت 10 پیپه، 200 بهتون میگم بدون که همون 20 پیپه. این رو در نظر بگیرید. اگر اینجا خرید کردید و پوزیشنتون برگشت تو ضرر، میتونید اگر واقعا امید دارید و تحلیلتون حساب شده است و میدونید که مثلا این تارگت رو میزنه، میتونید از این فضایی که دارید استفاده بکنید. ببینید اینجا کلی ابزار دارید، پولتون رو بروکر قوی کرده، اهرم دارید، میتونید از سیستم اکوتی پرسنت استفاده بکنید، هزاران ابزار دارید اینجا. ابزارهای معاملاتی خودشون یه چیزی، ابزارهایی که حجم پول شما رو افزایش میدن یک چیز دیگر. خب الان اینجا شما وارد شدید و پوزیشن رو رفته توی ضرر. ببینید یه کراسایر دارید شما اینجا توی فارکس، با این میتونید فاصله بین پیپ ها رو بسنجید. مثلا اینجا میگید نقطه ورود من بوده 20 پیپ مثلا رفته توی ضرر. خب 210 پوینت، حالا 200 پوینت میشه 20 پیپ. پوزیشن شما 20 پیپ رفته توی ضرر. این پوزیشن شما بر نگشته. میبینید این پوزیشن از این 20 پیپ یکم برگشته، مثلا حالت 10 پیپش دوباره اومده توی سود. شما اگر این 10 پیپو برگرده بالا، میتونید از این معامله به صورت بریک ایون یا بی آر یا همون سر به سر خارج بشید. این یک اهمیتشه. دومیش اینه، الان مثلا برای دومین بار اومدید کاور واس کردید شده 40 پیپ، این دومین کاورتونه. خب بعضی حالا تا 6-7 تا کاور باز میکنن. وقتی که پوزیشن برمیگرده و میخوره به کف ترن لاین، این خرید شما 2 تا سود دیگه شاملش میشه. این پوزیشن تایی هم میاد تو سود، این پوزیشن دومی هم میاد تو سود، پوزیشن اصلیتون هم میاد توی سود. حالا اهمیت این رو من الان براتون میکشم، چون اینجوری کم کسی متوجه میشه. اینو من الان براتون رسم میکنم. خب ببینید شما اینجا به هر دلیلی یه پوزیشن باز کردید، یه پوزیشن سل با حجم 1/100. خب اینجا شما یه پوزیشن فروش باز کردید و در نظر گرفتید که هدف شما از این معامله اینجا بوده 20 پوینت، 20 پیپ دیگه، من به پوینت نمیرسم. 20 پیپ هدف شما از این معامله بوده. ببینید اولا که بهتون گفتم هر معامله باز میکنید حتما باید دلیل داشته باشه. شما اومدید به یک دلیل خاصی تحلیل کردید و گفتید که این فروش داره از اینجا، اینم هدف من میخوام از این معامله $2 سود ببرم. خب $2 شما از این معامله میخواین سود کسب بکنید. با 120 پیپ میشه $2. هر 10 پیپ با حجم 100 $1. البته پیپ ولیو بعضی از جفت ارزها و بعضی چیزا فرق میکنه. حالا ما داریم مثال کلی میزنیم. پوزیشن شما نمیاد و این تارگت رو بزنه، ولی شما هدف ورودتون درست بوده، یه ذره میخواد اصلاح بکنه. شما یه قانونی دارید برای خودتون که اگر پوزیشنتون 20 پیپ رفت توی ضرر، میان یه دونه کاور براش باز میکنید، یه سل مجدد.
اینجا ببینید کسی نمیاد اینجا دوباره بای بکنه. اینجا ما هج کردن رو آموزش نمیدیم، داریم کاور و گرید گپ رو آموزش میدیم. اهمیت این کار چیه؟ پوزیشن شما به هدف $2 سود این معامله رو کلا باز کردید. هدفتون این نبوده که همینجوری این سر رو باز بکنید یه تو 2 سنت مثلا ببندینش، نه، اونجوری اگه بخواید معامله کنید اصلا معامله نکنید، خیلی بهتره. 1/100 دیگه این بالا باز میکنید. اگر این معامله از اینجا برگرده چه اتفاقی میفته؟ اینجا فاصلش هم بذار بهتون بگم، 20 پوینت منفیه، 20 پیپ منفیه. یه سل دیگه باز کردید، دوباره چه اتفاقی میفته؟ تیپی شما اینجاست، میاد اینجا، همون $2 رو دوباره میگیرید. خب و این معامله شما در 0 بسته میشه. ببینید این یه فرمول خیلی ساده، یه چیز خیلی ساده از گرید گپه. حالا فرمولش اینه که شما طبق قانون مدیریت سرمایه که هر 1/100 به ازای هر $500 یعنی اهرم 1/2. خب اگر مازاد اون رو دارید میتونید 10 پوینت یا 1 پیپ کم بکنید از این فاصله هی 1 پیپ کم بکنید. ببینید اگر $500 مازاد مدیریت سرمایه دارید. خب حالا این چیزی که میخوام بهتون بگم، شما برای معاملتون تارگت در نظر گرفتید. پوزیشنتون حالا به هر دلیلی خبری شده یا اصلاح کرده یا سنتیمنتال شده، احساسی شده، برگشته بالا، شما جای استاپ لاستی که در نظر گرفته بودید و یه تغییر کوچیکی توش دادید. به هر حال هر پوزیشنی دارای حد زیان باید باشه. حد زیان شما برای مثال روی سی پیپ بوده، برای مثال داریم میگیم، ما اصلا از این حد زیان به این زیادی و سود به این کمی هیچ وقت استفاده نمی کنیم. ببینید مگر اینکه برای اسکالپ باشه قضیهش فرق میکنه. شما یه پله اینجا باز کردید، ببینید با این فاصله یه پله هم اینجا باز کردید. اگر این بره بالا و استاپ لاست شما رو بزنه و خروج از معامله شما انجام بشه، فقط 10 پیپ به ضرر شما اضافه میشه، یعنی شما ضرر شما 2 برابر نمیشه. ولی اگر شما بخواید اینجوری ورود نکنید با قانون و فاصله و قواعد و اصول، همینجوری بخواید اینجوری خط همینجوری سل باز کنید و پوزیشن همینجوری بره بالا، این ضرر شما رو فقط همینجوری 2 برابر، 3 برابر و 4 برابر میکنن. خلاصه این یه توضیح خیلی ساده و مختصر از کاور پوزیشن یا گرید گپ بود که به صورت پیچیده تر و الگوریتمیکش رو دیگه اینجا تو این ویدیو نمیخوایم آموزش بدیم. این خیلی ساده و در حد مدرسه‌ای بود که من بهتون آموزش دادم. ببخشید اگه یکم بد خط شد، خود شما اگر بخواید رو با موس بنویسید قطعا بد خط‌تر هم خواهد شد. با موس خیلی سخته، مثل تخت وایت بورد بخواید بنویسید. خب حالا ما میخوایم اینو پاکش بکنیم، بریم سراغ بقیه مطالب. روی چارت و تریدینگ ویو میخوایم بهتون آموزش بدیم. خب بذارید من بریک ایونم اول بهتون آموزش بدم، نقطه سر به سر. خب این آموزشی هم که میخوام بدم در مورد اینه که خیلی از دوستان یه پوزیشنی باز میکنن و میخوان یه جوری اینو سر به سر خروج بکنن ازش. شما برای مثال یه پوزیشن 1/100 اینجا باز کردید و $4 داخل ضرر رفت، اصلا کاورم نکردید، هیچ کاری هم نکردید، فقط وایسادید نگاه کردید پوزیشنتون، هیچ استاپ لاسی هم نذاشتید. این چیزی که دارم بهتون یاد میدم برای مدیریت ریسک هست که میتونید ازش استفاده بکنید برای گرید گپ. $4 داخل ضرره. شما میتونید توی اصلاح بعدی اینجا یه دونه پوزیشن سل دیگه باز بکنید، دوباره یه پوزیشن فروش دیگه اینجا باز بکنید و به جای اینکه منتظر باشید این بیاد توی 0 بسته بشه، میتونید تو نصف این
پوزیشن رو خروج بدید. ببینید فاصله رو بکنید نصف، یعنی منفی $2 مثبت $2. امیدوارم که دوستان خیلی قشنگ اینو متوجه شده باشن. این مثبت $2 میاد این TP رو میزنه، اینم استاپ لاستش رو میذارید اینجا. از این معامله به صورت BR خارج میشید، یا برک ایون یا برک استارت. خب بهش میگن نقطه سر به سر. نقطه سر به سر کردن هم اینجوریه، برای اینکه شما زودتر بتونید از این معامله خارج بشید. این فاصله خیلی زیاد شده، ممکن نیست، امکانش اصلا نیست که این پوزیشن دیگه به نقطه ورود شما برگرده. شما میتونید با برک ایون خیلی راحت اینو نقطه سر به سر با یه دونه کاور مجدد خیلی قشنگ و برنامه ریزی شده تیپیتون رو بیاین درگ بکنید اینجا مثبت $2، جمع زیانتون $4 بوده، استاپ لاس اینم بکشید بیارید توی منفی $2. وقتی که پراس لاین به این برخورد بکنه یکی رو با سود و یکی رو با ضرر میبنده، در مجموع این زیان شما میشه 0، یعنی شما سر به سر از این معامله خارج میشید. خب بریم اینا من یک پاک بکنم، دوباره بریم سراغ آموزش بعدی. اینا رو که من داشتم میکشیدم دکمه پاز رو حواسم نبود زدم و 2 ساعت هم داشتم روش توضیح میدادم، بعد متوجه شدم که کلا رکورد پاز بوده. خب روی تریدینگ ویو ببینید اکثر تحلیلایی که ما انجام میدیم روی تریدینگ ویو هست، یعنی میام اول روی تریدینگ ویو به خاطر اینکه خیلی گستره چارت کندل ها بیشتره، میتونید کندل های بیشتری رو یعنی دیتیلز های بیشتری رو اینجا ببینید و ابزارهای خیلی بیشتری داره برای تحلیل. انجام میدیم اول، بعد میایم پوزیشن رو داخل متا تریدر باز میکنیم. این حساب کپی تریدینگی است که شما بهش متصل هستید، اکثر شما 72205057 که به ربات داکس متصله و این حساب ما برای این موجودیشو کم میکنیم به خاطر که رشیو بقیه به هم نریزه. ببینید فرمول رشیو هم خیلی از دوستان سوال میکنن و هنوز نمیدونن چی جوریه. پوزیشنی که برای پخش کننده سیگنال یا کپی افیکس تریدرش شما اینوستور میشید، سرمایه گذار، باز میشه، مثلا اگر 1/100 باز بشه شما رشیو بذارید روی مثلا 1/100، در صورتی که سرمایه ما از شما کمتر باشه و اون پوزیشن باز بشه برای شما ضریبی باز میکنه. به خاطر همین ما سعی میکنیم که سرمایه‌مون رو همیشه از این حساب برداشت بکنیم و بریزیم توی حساب اصلی. به خاطر همین همیشه ما این سعی میکنیم که موجودی حساب رو روی $200 نگه داریم. یعنی شما فرمول رشیوتون رو با همون $200 ما حساب بکنید، نه 2000 خورده $. باز دوستان اگر سوال داشتن از ما بپرسن که یه ویدیو جدید براشون تهیه بکنیم. یه چیزی هم در مورد روزهای برداشت بدون کمیسیون بهتون بگم. ببینید این صفحه رو بوکمارک بکنید، برداشت بدون کمیسیون یا فری ویدراوال. این روزها رو تو تقویم براتون علامت میزنه. 2 تا 3 شنبه در ماه همیشه بدون کمیسیون هست. مثلا ما الان اینجا مبالغ بالا مثلا داریم کار میکنیم، خب خیلی به نفع ما میشه. مثلا من بخوام الان کل موجودیمو که حدود مثلا $94,000 هست رو خارج بکنم، بعد بالای یه چیزی مثلا بالغ بر $1,000 $2,000 بعد کمیسیون بدم. خب من میتونم توی این روز کل مبلغمو بردارم و $1,000 سیو مانی بکنم. شما میتونید هر موقع میخواین برداشت بکنید تو این روزها برداشت بکنید. مثلا چند روز دیگه دوباره روز برداشت بدون کمیسیون هست. موقعی هم که از ما وب مانی خریداری میکنید ما تو اون روزها فقط برداشت میکنیم، چون ما کم برداشت نمیکنیم، زیاد برداشت میکنیم و واقعا برامون اصلا صرف نمیکنه بخوایم اون وب مانی رو مثلا
بفروشیم. هر $100 $1 کارمزد داره وب مانی و ما مثلا $1000 بخوایم اینجا برداشت بکنیم $10 باید کارمزد بدیم و دوباره برای شما بریزیم دوباره $10 دیگه باید کارمزد بدیم که هر $10 الان با دلار روز ایران حدود 270,000 تومان کارمزد میشه که کارمزد نسبتا سنگینیه و برای اینکه شما بخواید بپردازید میاد روی از موجودیتون کم میشه. خب با سوالاتتون از من بپرسید، براتون ویدیو جدید تهیه میکنیم. این هم بهتون بگیم که در مورد روانشناسی می‌خواستیم صحبتایی بکنیم. یک سری ها میان تو این بازار و خیلی عجله دارن، یعنی تا رنگ پوزیشنشون آبی میشه میان میبندن، نمیدونن این تقسیم سود به چه صورت هست، اصلا برای چی انجام میشه. مثلا شما میای اینجا یه تارگت دو تارگت میکنید، مثلا یه بار میای اینجا خروج میکنید، یه بار میای اینجا خروج میکنید، سوینگ شورت، سوینگ لانگ اینا رو در نظر اصلا نمیگیرن، فقط توقع دارن همین الان پوزیشن رو مثلا ما بهشون میگیم همین الان یک راست بره تو سود و همین الان هم تیپیش بخوره یا یه سود خیلی هنگفتی گیرشون میاد. نه نکنید این کار رو. این بازار اینجوری نیست. اینطوری نیست که همین الان یه سیگنال از آسمون براتون برسه همینجا یه دونه بای بزنید یک راست وارد سود بشه و تموم بشه بره. نه، اینجا باید بهتون گفتم قانون سوروایول یا بقا، باید باقی بمونید تو این بازار، نه اینکه همین الان تمامش بکنید بره. اصلا به این صورت هیچ وقت معامله انجام ندید. مرسی، متشکرم. پایان ویدیو. باز هم اگر ناقصی داخل ویدیو بود یا مطلبی رو متوجه نشدید بگید که باز براتون ویدیو تهیه بکنیم. متشکرم، خسته نباشید.